سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. ممنون میشم که منو سابسکرایب و لایک میکنید. تو این ویدیو میخوام جنگجوی شماره 1 یا ویرابادراسانا 1 رو نشون بدم. از همینجا میریم تو وضعیت جنگجوی شماره 2 یا ویرابادراسانا 2. فشار رو ابدا رو پای جلویی نمیندازیم، از همینجا خارج میشیم، میریم تو وضعیت ویرابادراسانا 1 یا جنگجوی شماره 1. دستامون رو باز میکنیم، ویرابادراسانا 2 جنگجوی شماره 2. آروم از حرکت خارج میشیم. حالا میریم تو وضعیت پراساریتا. مهره به مهره خم میشیم و تا جایی که میتونیم تاج سرمون رو به مت یوگا نزدیک میکنیم. اگه فشار روی کمرمون یا پاهامون هست، سعی میکنیم پاهامون رو باز کنیم تا فشار رو از روی زانوها و پاهامون برداریم. آروم آروم از حرکت مهره به مهره خارج میشیم. ممنون که منو تماشا کردین. خدا نگهدار.